به برنامه داوود سلطانزوی خوش آمدید. یکی از دستاوردهای عمده و درخشان یک دهه گذشته انکشاف در بخش مطبوعات و رسانه‌ها در کشور بود. قابل ذکر است که دستاوردها به ذات خود میتونه موجب فخر و مباهات باشه، اما مهمتر از او زمان ما میتونیم که این مباهات دائمی بسازیم که دستاوردها را ریشه‌ای، دائمی و پایدار بسازیم. برای ادامه بحث به میهمانان عزیز خود میپیوندیم. مهمان بسیار محترم و گرامی خود آقای نبی فراهی، معین وزارت اطلاعات و فرهنگ، خوش آمدید. صد تشکر. سرخوش دیم. معین صاحب، اول خب مننه دفاع در آتک نه. افغانستان که گرچه پده لسو کلو که مونگه دیر زیاد پرمختیا کرده، لسرانمی دیر زیادی دی، اما په این زمان کې مشکلات هم موجود دي. موږ در یو نوی پراو دی او په دې نوی پراو کې مشکلات موجود دي، مګر د وزارت رول په دغه لسو کلو کې په ځینو موضوعاتو کې محسوسه ده او په ځینو موضوعاتو کې لا هم مشکلات موجود دي. مثلا د رسنیو د قانون د تطبیق په هکله ځینې مشکلات موجود دي چې بعضو شیانو باندې به یې تبصره وکړو، مګر غواړم ستاسو اوله په دې موضوع کې چې وزارت هغه مهمې لاسرارونې چې په سترګو نه خوړل کېږي اوس څه شي دي؟ جناب سلطانزوی صاحب، د اطلاعات فرهنګ وزارت یو عمده او اساسي دنده او وظیفه همدغه د رسنو سره کار دی. لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده که تصویري رسنۍ دي، که نوشتاري رسنۍ دي، که رادیوګانې دي او که څه نور یا هغه برخې دي چې مستقیما ارتباط لري د مطبوعاتو سره، دا د اطلاعات فرهنګ وزارت د وظایفو څخه ده چې مشخص دي. د جوازه څخه نیولې بیا د دوی د فعالیت تر ساحې او حمایې پورې چې باید حمایه وسي، د اطلاعات فرهنګ وزارت کاملا موقف او موزیګیري د پاکو شفافو او ښو خبرونو د نشر او د هغو رسنو چې پر واقعیتونو باندې استوار وي، دا د اطلاعات فرهنګ وزارت یوازنۍ پالیسی ده چې لري د ټولو اتباعو او د ټولو هغو موضوعاتو او مسایلو پاکې چې په مملکت کې موجود دي. په برخه کې دا یوه نقطه غواړم ستاسو حضور ته عرض کړم چې زموږ تر ټولو عمده او اساسي لاسته راوړنې همدا دي چې موږ وکولای شول چې په دې تیرو کلونو کې دومره ښه زمینه برابره کړو او مسایل یې کړو چې په سلهاوو رسنۍ جواز واخلي، تر شپېتو زیات تلویزیونونه په مرکز کې فعالیت وکړي او تر سلو زیات په ولایاتو کې جامن ټول فعالیت وکړي، څلور سوه یا پنځه سوه رسنۍ او په سلهاوو سایټونه او انټرنیټونه، دا ټول هغه فعالیتونه دي چې په مجموع کې ستاسو خدمت ته عرض کړه. او وزارت اطلاعات و فرهنګ دغه ویاړنه لري او دغه افتخار لري چې د رسنیو د قانون پر اساس باندې ودې ته زمینه د فعالیت مساعده کړې. یو شی چې د ویلو وړ دی په دې کې مام د اشتراک افتخار درلود چې د رسنیو قانون چې پاس شو، هغه کې ما کوشش وکړ چې خپل رول ولوبوم او هم ولوبوم په سیمه کې یو پرمختللی قانون دی او ډېر با اهمیته قانون دی، مګر په دې قانون کې ځینې موازات دي چې لا هم تطبیق سوي نه دي، هم د ژورنالیستانو لخوا نه سستي سوې ده پکې او هم د دولت لخوا نه. یو بل شی چې تاسو دوه موضوعاتو باندې تاسو دوه موضوعاتو ته اشاره وکړه، یو د حمایې موضوع ده چې د ژورنالیستانو د حمایې په هکله د دولت رول، او بل شی باندې چې تاسو تماس ونیو چې هغې ته هم راځو تعدد د رسنیو د حمایې په برخه کې ژورنالیستان شکایت لري، تاسو نور څه کولی سئ چې دغه شکایت کمته راسي؟ موږ د ژورنالیستانو د حقه حقوقو څخه کوم چې د رسنیو په قانون کې دوی ته وضع سوی او ورکړل سوی دی، لکه د هیواد ټول اتباع چې د اساسي قانون له مخې حق حقوق لري، همهغه امتیازات چې په نورو هیوادونو کې ژورنالیستانو ته دولتونه قایل دي، د اطلاعات فرهنګ وزارت په داخل د افغانستان کې اتکا پر هغه کنوانسیونونو او میثاقونو چې په نړیواله کچه باندې د اعتبار وړ دي، همدا اوس په افغانستان کې موږ د هغه پابند یو مطابق ته هغه باندې عمل کوو، د ژورنالیستانو د حقو حقوقو امتیازاتو څخه لکه څنګه چې موجود ده. که چیرې چې د جانبینو ترمنځ کوم موضوع موجود وي، لکه همدا اوس چې د تخطیو د رسنیو د تخطیوي قانون تر غور او بررسۍ لاندې دی او موږ نشر کوو. د کومې چې ترسیدلی هم دغه د تخطیو
دا اوریدو کوم شو دا فعلا خو هغه پخوانی کمیسون خپل اجرات کوي په پخوانی شکل باندې اما دا اوسنۍ طرح د نظر غشتنی په خاطر باندې په ټولو اخبارو کې نشر شوی دی چې کولای شي قانون خو توشی شوی دی بله او قانون باید مرایل اجرایی بالکل د قانون په چوکاټ کې دغه دغه کمیسیون د تخصصي د رسیدګی لپاره آیا کله کله د لیدل کیږي چې بعض مشکلات چې پیښیږي باید شکایتونه کیږي راسن سرانوالی اقدام کوي بدون له دې څخه خپل مراحل تایسي د تخصصي کمیسیون خپل کار وکړي په دې کې اصلاحات پکار دي او اصلاحات یوازې هغه وخت راتلی شي چې دغه د رسنیو قانون تطبیق شي دغه برخه درسته تطبیق نه ده اصلا نه څرنوالي نه کمبل مقام پرته د تخطوی د کمیسون د رسمي مکتوبه څخه چې هغه د ځان لپاره مراحل لري هغه شفاهي او کتبي توصیه دي چې اول به ورکول کیږي دواړو جانبو ته کچېږي چې داسې تخطي سوي هغه اخیری مرحله به همداوي چې بیا رسمن به یو عدلي او قضایي مرجع ته مکتوب لیږل کیږي تر څو هغه د مسالې تحقیق او پښتنو کې دا سینه ده چې په خپل څارنوالي ولر سي د یو مسالې پښتنو کې یا یو څوک لر سي څارنوالي ته رسي بلکې د کمیسون د لارې باندې مراحل ته کېږي بل موضوع ته چې تاسو اشاره وکړه د تعدد موضوع ده تعداد زیاد تلویزیون ها اخبار جراید چاپی مامدار و رادیوها و مامدار سایت های اینترنتی وجود داره و یک عجیب و غریب یک نمو و در این زمان در این قسم یک نمو یک سوال خلق میشه که منابع تمویل آیا شفافیت را باید داشته باشه داره یا نداره دومی که من میخوایم یک موضوع را یاد بکنم گرچه رسانه ها مندار شکایت دارن و تعدد رسانه ها و اخبار و جراید مشکلات خلق میکنه یک اگر تفکیک با وجود نبیایه و همین منابع معین نشوه همین تورم رسانه ای که من میخوایم نامش را بگذارم به میدیا فلاسیون و این امکان داره که مشکلات هم خلق بکنه وزارت در این مورد تا حال به دستاوردی داره یا نه؟ بله ببینین ما به هر رسانه ای که میخواه جواز بگیره از روز اول تمامی دارایی های از یا به شمول جایداد هایی که اینا موجود داشته باشه ثبت و رجستر میشه رسما و کاملا از طرف کمیسیون و وزارت مالیه تعقیب میشه و از اونها مالیه گرفته میشه و سالانه باید بلانس خود بده در مجموع هیچ رسانه ای بدون از یک عقد معاهده و قراردادی که با هر مؤسسه داشته باشه جهت نشر و پخش اعلانات حق از زیرا نداره که از یک منبع خارجی و تمویل شده یعنی ای خو ای قانون ای را میگه بالکل و اصوله که شما باید او را پیروی بکنین برای دادن جواز بل. و در این زمان بازنگری و نظارت توی گپا همی اصول است که شما میفرمایید اما واقعیت در کجاست؟ واقعیت امر آیا ایران، آیا پاکستان، آیا غربی ها، آیا ممالک عربی در میدیای ما دست ندارن؟ یکی خود داشتن در بعضی برنامه و پروگرام هستن یکی اسناد مستندی است در صورتی که تمویل کنه یعنی پول به پردازه برشان در صورتی که چنین مراجعی موجود باشه و این سند داشته باشه در مقابل رسانه ای که ای از کدام کشور به هر منظوری که باشه پول دریافت کرده میتونه که او سند ارائه بکنه تا مورد بازپرس قانونی اونا قرار بگیره در حالی که این سند نباشه اتهام وارد کردنم خوش شده نمیتونه که ریاست امنیت ملی ما اعلان کرد بعضی رسانه ها را حتی نامش گرفت باز پسان یک گپ شد نمیفهم چی شد گفتن که بعضی از رسانه ها مشخص گفت که از کجا و از کجا و از کجا تمویل میشن آیا پیگیری شد ما شنیدیم را ما رسما شنیدیم بعدا ما رفتم در پارلمان همه استدلال کردیم که خدمت شما پیشتر عرض کردیم به جای از اینکه اعلان بکنیم ما میشه که اونا امیر رسمی بکنه مثلا تا این مراحل رسمی بکنه از لحاظ قانونی که اینمی ما مستند گرفتیم وظیفه شما است که مسدود بکنین روزنامه را یا تلویزیون در حالی که سند پیش ما موجود نباشه ما او را یک کاری قانونی نمیگیم که ما در قانون اساسی خود رسانه را جای دادیم و فعلا هم کمیسیونی تخطی رسانه ها موجود است در صورتی که چنین چیزی باشه با اسناد میتونه که او را ارائه بکنه تا بسته شو یا مستود شو هر روزنامه و هر رسانه ای که باشه موضوعات بیوروکراتیک اگر یک طرف بگذاریم از دیدگاه فکری
افغانستان در مرحله قرار داره جامعه از دیدگاه دموگرافیک جامعه بسیار جوان است تعداد زیاد مردم ما سنای جوان و و و دموگرافی جوان ما شما در منطقه داریم و جنگ ضعف فرهنگی و به اصطلاح تهاجم که میگن تهاجم فرهنگ های مختلف و ایگپا سبب شده که ما در یک موقعیت بسیار حساس قرار بگیریم در موقعیتی که رسانه ها میتونن در این مورد رول بازی بکنن و وزارت شما هم میتونن در این مورد رول بازی بکنه آیا رسانه ها و وزارت اطلاعات و فرهنگ در تجدد یک فرهنگ بیدار یک فرهنگ مثبت گرا و آینده نگر تانسته هم آهنگ شوه و رول بازی بکنه؟ بله ببینین اگر چی تعدد رسانه ها ممکن با عقیده بعضی از دوستا یعنی ایجاب شرایط کنینی را نمیکنه که به این سطح باشه ولی ما جلوی دموکراسی و حق حقی مردمی که برای او دولت ما قائل شده قانون اساسی برش قائل شده ما نمیتونیم جلوی از او را بگیریم و ما فکر میکنیم بزرگترین دست آوردی دولت ما در مدت زمانی 10-11 سال در پهلوی سایر مسائلی که داریم در بخش مطبوعات تعدد زیادی رسانه ها هستند که باعث رشد غنامند فرهنگی از لحاظ روشن ساختن اذهان عامه مردم ارزیابی بسیار دقیق از حوادث و جریاناتی که فعلا در منطقه و جهان و کشور ما و شما به پیش میره و در پهلوی عظیم امی که رسانه ها من حیث یک ارگان بسیار فعال حقایق روزمره از طریق میدیا به نشر میرسانه ما فکر میکنیم که شرایط کنونی خواستش اینه می بود که ما باید به رسانه ای چانس بتیم ای موقع را بتیم تا اینا بتانه که بر اساسی حقایق واقعی در جامعه ما و شما فعالیت های خود به پیش ببرن اینجا یک بحث دیگه میتون آغاز شد فرضاً اینطور فکر بکنیم که مذاکرات را که امروز یاد میشه که با طالبان صورت میگیره یا در حالت وقوسته از یک طرف جامعه جهانی و امریکایی ها میخواین با طالبان صحبت کنند از یک طرف دولت افغانستان و از طرف دیگه طالبان خواسته های معین دارن آیا فکر نمیکنین که دولت آیسته آیسته به خاطر اینکه بر طالبان قناعت داده باشن که بر از اونها در این دولت جایگاهی وجود داره یک رسانه ها را فعالیتشان محدود ساخته یا فشار آورده باشه ای احساس میشه در بعضی بخش ها برای شما این محسوس است ما خو فکر میکنم دولت ما بزرگترین دستاورد در می عرصه ای که داره فعلا رسانه است و مطبوعات است و همی زمینه را بیشتر دولت به شمول خصوصا وزارت اطلاعات فرهنگ که جزی از دولت می باشه می زمینه را مسائل ساختیم تا تمام موضوعات به شکل عینی و واقعی در پیشگاه ملت و مردم خود بندازه این زمینه را به تلویزیون شما و به سایر رسانه ها مسائل ساخته است که جوانب مثبت و منفی مذاکره با طالبان را شما بحث بکنین همه روز ما و شما در تمام میدیا در رادیو تلویزیون در مطبوعات راجع به مسائل عمده و اساسی از جمله موضوعات مذاکره با طالبان میبینیم که همه روز سر از بحث میشه و مسائل علاجی میشه همه روز موضوعات جدیدی دو میه این طور نیست که خدای ناخواسته موانی در این راستا موجود باشه که صرف دولت میخواه این مسئله را این مطبوعات هست که سوق میتا راهنمایی میکنه اکثر مواردی که شما میبینیم فعلا هم که در یک استقامت بهتر و خوبتر را به خود گرفته ما فکر میکنیم که نتیجه کاری رسانه هستن و ای یک دستاورد بزرگی دولت هست پده که ایت شک نستم این سپسی موال وقتیم چه پده لسی اولس و کلو که دی افغانستان یا دیر زلانده لسرارونه دی رسانه یا در پرمختیا در پرسان پده برخه که مگر اوسنی حالت منگه دسی مرحله تراوز سیاستو چه دقا مذاکرات چه جریان لری یا امکان لری چه بلی مرحله تلارسی دا یو فشار موجوده کرده دا احساس کی گیست دسی یو فشار ستا بلی موضوع تسی راسو دلتا دی رسانه یو مسئول دی رسانه یو اتحادی یو مسئول ویلو چه پا افغانستان که دری قسم رسانه موجوده دی یو دینگرا یو دین ستیز او یو دین گریز آیا دی وزارت دید پده که چیه دیسی؟ آیا امدغه سی وقت؟ اساسا دی اطلاعات فرهنگ وزارت دید هاگه قانون دی چی دی پارلمان چه توشیه سویده او
کابینه او جمهور رئیس هغه منظور کړی دی یعنی مراحل خپل طی کړی دی او د دې پروس هم د اطلاعات فرهنګ وزارت دیدګاه هم دغه قانون دی چې د لسو ورځو لپاره هم د اوس په میډیا کې بحث باید پروسی او هغه ښه وکتل سي خپل نظریات او پیشنهادونه هم هغه ژورنالیست هغه دوستان شي دا مسله داسې تعبیري هغه رسما موږ ته ولي کې تر څو موږ یې نور هم په اصلاح کې او په شتوب کې بیا کړو دو برخه دی لري دا سوال یوه برخه دا ده چې درې څلور مهم شیان چې باید وزارت وکړي د میډیا د ښه پرمختیا لپاره لا هم د دوی د حقوقو د حمایې لپاره هغه څو نقاط به چی او هغه کارونه چې باید میډیا وکړي چې د ټولنې او د یو ښه سالم فرهنګ د ځلانتوب لپاره هغه نقاط د تاسو په نظر چی دي؟ زه داسې فکر کوم چې د ټولنې دولت او خصوصا د میډیا ترمنځ یو څه ګډ مسایل موجود دي هغه دا چې د افغانستان د اساسي قانون مطابق دا ټوله باید هغه څه چې و مخته پراته دي په ګډه پر مخ باندې ویسي په دې مفهوم چې دولت قوانین وضع کوي او یو خاصه پالیسي لري د میډیا دپاره او د خلکو د سوکالۍ په منظور باندې میډیا یو عمده او اساسي برخه د ننني ژوند په ټوله نړۍ کې چې هغه کولی سي هم د دولت هر هغه څه چې لاسته راوړنې د پرمختګ نتیجه کیږي باعث د سوکالۍ د خلکو او د هیواد کیږي هغو ته هم انعکاس ورکړي په عین زمان کې د خلکو غوښتنې او مطالبات هم تر انتقاده پورې د خلکو غوږو ته او جامعې ته ور ورسي تر څو چې یوه اصلاحي لاره راپیدا سي په عین زمان کې د شخص و مقام او موقف ته باید کاملا یوه توجه وکړي دا که افراد په میډیا کې کار کوي او دا که آزاد شخصیتونه د هغوی حقه او حقوقو ته باید متقابل احترام وشي چی باید شوه مو اینسه موضوع انتقاد گفتن آیا ما یک دولت انتقاد پذیر به صورت عمومی یک دولت انتقاد پذیر داریم یا ای که بهتر باید شوه یکی دومی که آیا جامعه ما انتقاد پذیر است یا نیست این دو مورد چقدر با هم وفق داره به نظر شما تا جایی که من میفهمم من ایسی مسئولیه که از بخشا در دستگاه دولت دولت ما کامل یک دولت انتقاد پذیر باید بگویم برای از اینکه همه روز شما در همه بخش های دولت هم میگین خب استثناءات در هر جای هست در جای هست استثناءات هستن شما همه روز اخبارات جراید و در روزنامه ها و تلویزیون و رادیو بشنوین که هر نوع مطالب و مسائلی که میدیا او را به دست میاره به شکل انتقادی او را مورد ارزیابی قرار میده چی باید بکنیم هم میدیا هم دولت و هم سیستم تعلیم و تربیه افغانی چی باید بکنیم که بالاخره انتقاد پذیری انتقاد شخصی گرفتن اش فرض میکنیم اگر در میدیا راجع به کارکرد یک بخشی از دولت انتقاد میشه که جنبه اصلاحی داره و سبب اصلاحات میگرده بالاخره هر انتقاد معقول بالاخره سبب اصلاحات میشه چی کنیم که می فرهنگ پذیرفته شوه شخصی گرفته نشوه ما فکر میکنیم که تا فعلا در هر دو جانب ما اوقدر پختگی نداریم چی باید کنیم؟ بهتر و مهمتر اینه میست که ما کمکی تجربه را حاصل بکنیم و یا کمکی با آیستگی پیش بریم در تمام موضوعات مسائل دقت با کار است که بیشتر دقت مورد دقت و توجه باشه خصوصا در هر دو بخشی که ما و شما میبینیم مثلا در رسانه ها اکثر اوقاتی تو رو واقعی شده که یک شخص مورد تعرض قرار گرفته باشه موضوع وقتی که بررسی میشه به اون شکل واقعی نبوده یا فرض مثال یک شخص در دستگاه دولت با یک روزنامه را مورد چیز قرار میده که به شکل واقعی به اون شکلی که اونا اعتراض می داشته باشه و رسانه کار نکده فکر میکنیم که جامعه خودی ده فرهنگ جامعه خودی ده با یک حوصله‌مندی و یک تجربه با استفاده از تجاربی که در دیگه دنیا موجود است با باید کار با پیش ببریم اینجا یک چیز بسیار دلچسپ است که من میخوایم بر شما ایره تکرار بکنم ذکرش کنم در یک سال گذشته 77 مورد خشونت در مورد خبرنگارا دیده شده بسیار دلچسپ چیسته که از جمله ازی 48 موردش از طرف دولت بوده کارمندان دولتی بوده 8 موردش از طرف طالبا بوده
و چهار موردش از طرف نیروهای خارجی بوده و می قسم. اما دلچسب است که تعداد زیاد از یعنی دهی آمار فیصدی زیاد خشونت در مقابل خبرنگارا از طرف کارکنان دولتی صورت گرفته. این دلچسب است. ای اکثر مواردی که موجود هم هستند هیچ شکی نیست ممکن بسیاریش با واقعیت بیانجامند که اکثریت چنین موارد هم فعلا موردی ارزیابی و تحقیق است. مهم است که فرض میکنیم یک تعداد خبرنگارا اگر چی یک موضوعی که بسیار مهم است که ما نمیخوایم که این پروگرام ما اتو جلوه بتیم که تنها حیات خبرنگارا مهم است در این مملکت. در این مملکت آنقدر خونریزی شد صورت گرفته که بسیار انسان ها متاسفانه حیات خود از دست دادن و در او جمله ژورنالیست ها و خبرنگارا هم و اینا در انگام اجرای وظیفه ای هم. اما در اکثر موارد تحقیقات به صورت درست صورت نگرفته، مخصوصا در موارد که خشونت بوده. اگر در جنگ، اگر در انفجار، اگر در موضوعاتی که خارج کنترل همه ماست، حیات یک خبرنگار از بین میره و یک موضوع است. اما زمانی که ببینیم که در یک خشونت یک دو طرف واقع است، در اینجا تحقیقات باید صورت بگیره و کسانی که مجرم شناخته میشه به سزای اعمال خود برسه. در اینجا بسیار کم واقع شده که همین موضوعات پیگیری شود. ما خوب پیشتر هم عرض کردم خدمت شما موقف وزارت اطلاعات و فرهنگ به هیچ وجه خلاف قانونی که خودشان پیشکش میکنه و باید او را منظوریش بگیره ما امور را طرفدارش هستیم که باید تطبیق شود. هیچ شخص حق از این را نداره که روزنامه نگاره، خبرنگاره و یا هر شخصی که در میدیا کار میکنه او را به ناحق متهم بسازد، حتی اتهام حق از ایران نداره. چی برسه مسئله به اینکه یا تهدید شو، لاتوکوب شو، یا معرفی شو به یک مرجی دیگه. ولی برعکس خواست ما هم اینه میسمی نیسی ادوای کشور هر انسان در جامعه ما مطبق به قانون حق زندگی کردنی بسیار آزاد داره و شخصیتی از او احترام قائل شدن از جمله وظایف عمده و اساسی یک روزنامه‌نگار، یک رسانه و سایری بخشی که در مطبوعات کار میکنه. درست. دی آخری سوال پایس مونسب سوالم سی دی تاسو غوښتنه دی یو دولت دی مجری پایس دی رسانه نه چی ده؟ زما هیله دا ده چې موږ په هیواد کې دیرش کاله جنګ ګللی دی، تېر کړی مې دی مودې، او اوس د یوې داسې مرحلې ته راغلی یو چې شایسته ډېر لاسته راوړنې لرو. هغه د ټولو څخه هم ده میډیا ده چې د دوی مثبت تاثیرات په دې ټولنه کې په هرې برخه کې موجود دي. د دې په نظر کې نیولو سره چې د افغاني فرهنګ به ډېر دوی لپاره موردی توجه وي، د خپل هیواد په اوسني حال باندې دي او څه توجه وکړي، واقعي بینانه هغه واقعیتونه چې په دې ټولنه کې ویني هم هغه واقعیتونه دي په میډیا کې ډېر انعکاس ورته ورکوي چې موږ په کافي اندازه لاسته راوړنې لرو. ناخوالی به هم موجودی زنایم چې هغه دی نوای هغه سالم انتقادونه دی په هر وخت کې زمانه شروع او پر نورو افراد او اشخاصو چې موجود وي چې هغه بایسته وزیر صاحب نه انتقادو کې کنه کچيري چې واقعیتونه زموږ وزیر یوازنی وزیر دی چې ډیر انتقاد پذیر وي. ډیر مننه تشکر. تشکر از میهمانای عزیز خود تشکر میکنیم. بسیار تشکر از تشریف آوری شما و شما را دست نمیتون برای که کسی نگوی که اینه به خانوما دست دادن و به او خاطر اول سوال اول از شما شروع میکنیم به اجازه آقای مبارز. خانم نوریا اشرف استاد پوانزه ژورنالیسم پوانتون کابل، بسیار تشکر از تشریف آوری شما. موضوع ژورنالیسم مثل که خود شما یقینا در بحث های خودتان با شاگردایتان صحبت خواد کردین، مهمترین بخشی که در افغانستان سبب از این تحرک شد و این تحرک به مرحله رساند، اصل علت از چی بود به نظر شما؟ منظورتان دمی سال های اخیر است؟ دمی ده سال اخیر. بله.
خب وقتی که اعلان دموکراسی شد یکی از ویژگی‌های از اوست که باید آزادی بیان باشه وقتی که اگرچه مردم میگن یا رسانه‌ها میگه یا دست اندرکاران رسانه‌ای میگه که یک مسئله است که نو پاست و نو خواست از به مردم داده شده و دیگه پا اما عواملی که وجود داشت مثلا عوامل قسمی که بوده میگه چند دهه جنگ بوده اما بعضی اینا پسینه‌های داشته که امیدمی 10 سال میدیای ما از نظر ما به پختگی خود رسیده با وجود کم کاستی های خیلی بوده و امی مسئله رشد دموکراسی در کشور بوده و با وجود که مسائل چالش های فرارای میدیای ما مطبوعات چاپی و تصویری ما وجود داره اما از نظر ما به شکل مشخص امی اوضای 10 سال اخیر خودش باعث رشد وضعیت ژورنالیسم کشور ما شده ضرورت زمان سبب رشد شده خب امی به عبارت دیگر که شما میگین ضرورت زمان یا اوضای بله امی زمان 10 سال اخیر پس بعضی با اوقات بحث صورت میگیره از بعضی منابع تو گفته میشه که ما بر شما ای آزادی ها را دادیم در حالی که ای جزء زندگی فعلی بشری است که آزادی بیان جزء پروتکل های اجتماعی است که جامعه باید داشته باشن ببینین جوانان ما، روشنفکران ما، مردم ما، حتی مردم عادی ما دیگه داره به پختگی فکری خود میرسه هر کدام به طور بسیار عامیانه بگم سابق اگر در نانوایی زنانه قصه های عادی میشه تا حال همه از همین مسائل روز صحبت میکنن حتی خانم های خانه صحبت میکنن بالاخره مردم خودشان به پختگی فکری خود به خصوص قشر روشن فکر ببخشین البته رسیده دیگه به از نظر من تکامل اون سیر خود میپیمایه بالاخره میپیمایه اما با چالش ها و موانع با چالش ها و موانع امیال مواجه هستند چی هست این بزرگترین چند چالش بسیار عمده که امکان داره این دستاورد دوباره به عقب بزنه چی خواهد بود برای شما یکی از مسائل خودم به عنوان یک ژورنالیست که مثلا میبینم مسئله جدی است که همه گی داد بیداد میکنن امنیت است مسئله امنیت و قدرت یا قدرت ثروت در تمام دنیا در اکثر دنیا ما شما میبینیم که غلای رسانه‌ای وجود داره مثلا رسانه‌های کوچک به اسلام میبله ای گپ هست وجود داره اما در افغانستان مسئله بسیار چالش عمده مسئله امنیت است و امنیتی که اصل مرکزیت داشته باشه امنیتی که سراسری باشه و این با وجود همین رسانه ها ولو که اونا به جناهی به گروه رسانه های ایدئولوژیکی بودن یا برگونه تانستن که چیزی به مردم بتن و ما باید ناسپاس نباشیم به خاطر از اینکه امی که در فلانی ولایت یک والی یا مثلا اینکه که تجاوز هایی که بالای کسی صورت میگیره اینا یک نوع خوفی عظمی میدیای بی‌حمایی ما داره در حالی که ما از نظر ما کمیسیون تخطی رسانه ها که وجود داره تعرض امیدوار هستم نشه البته نظرم است یک کمیسیون نمایشی و فرمایشی است در حالی که ما محکمه مطبوعاتی درست نداریم مثلا هر کس از هر کجا و دیگه مسائل مثلا خود سلاتی تا هر کس همی بحث میکنن که 48 مورد حکومت یا دولت بالای ژورنالیست ها عمله کرده یا شاید 8 مورد از این شخصی بوده باشه چون سلا به دست از اون نفر است از نظر من و با آن هم دستاوردهای همین به یک نهاد جامعه مدنی به یک اپوزیسیون سالم مطبوعات در کشور ما داشته ما همیشه انتقاد میکنیم انتقادات منفی عادت کردیم خصلت به این داریم همیشه به اسلام به منفی گرایی در حقیقت هر رسانه ولو که او از جناح یا گروهی باشه یا رسانه مستقل باشه یا رسانه که از منبع تمویل میشه و مجبور است اهداف عموم منبع تمویل کنندگی را به نوعی در جامعه پخش کنه با هم چیزهایی داره که اگر مردم بخواه از او بگیره یعنی و استفاده کنه مثبتش زیادتر است از خب چیزهایی داره من بله تشکر آقای مبارز شما منیس یکی از فعالین مطبوعات و سالها در این بخش کار کردین و خدمت کردین نهادهای مختلف در اینجا وجود داره و عدم همسویی دیده میشه یکی خو موضوعات خشونت است و دولت است و مشکلات است و عدم تطبیق بعض قوانین است اما در بین خود ژورنالیست ها و اتحادیه هایشان و نهادهایی که وجود داره یک عدم همسویی احساس نمیکنین؟ بله من این احساس میکنم و برای رفع ازی چندین بار من پیشنهاد کردم که اگر وحدت آمده نمیتونه باید ما یک فدراسیون ژورنالیست‌ها را بسازیم تا در مواقع لازم تصمیمات واحدی بگیریم که واقعا ما را به مو قوی چهارم که ادعا داریم تبدیل شویم
به مو قوه ما تبدیل شد. عدم امسویی چیست؟ عدم امی علت امدهش چیست؟ علت امدهش ما فکر میکنم که متاسفانه در کشور ما فکر اینجویی بسیار تقویت شده. اینجوها بسیار به وجود آمده و منافع مادی مانع به وجود آمدن یک اتحادیه میشه. ولی که من ایره که تعدد اتحادیه هم است، ایره یک موضوع نرمال در یک جامعه دموکراسی میدانم، اختلاف فکر باید موجود باشه. ولی که صرف ما باید در مواقع لازمه که سوال اهداف ملی به وجود میه، باید وحدت نظر ایجاد بکنیم. مخصوصا برای حفظ دستاوردها و ارزشهایی که بله. وجود داره. من طرفدار به وجود آمدن یک فدراسیون هستم تا یک شورای داشته باشه و در مواقع لازم ما نظر چیز بگیریم، تصمیمات واحد و قوی بگیریم. در مورد یک واقعی را که من تکرار میبینم ایست که یک دفعه یک تخطی صورت میگیره، یقینا رسانه ها جوان هستن و تخطی ها امکان داره سهواً یا عمدن صورت بگیره، اما بخش قضایی ما از یک دیدگاه مشخص قضایی بالای خبررسانی نظر میکنه. فرض میکنیم میگن که راجع به فلانه دستگاه یا فلانه شخص باید شما خبر تیر نکنید برای اینکه تعرض به شخصیت، اما این موضوع آیا بر روشن شدن ضرورت نداره که رسانه ها وظیفهشان در این قسم موارد چی است و قضا در این قسم موارد چی نو یک تفکیک را به وجود بیاره که رسانه کار خود کرده بتونه و قضا هم مخشوش نشوه که اینجا بر حقوق مدنی افراد تجاوز شده؟ در کشور ما هنوز فرهنگ دموکراسی تعمیم نیافته و به عقیده ما رسانه ها در 10 سال گذشته در این قسمت خودشان نارسایی نشان دادن. یک دوم دیگه در کشور ما کسانی که از لحاظ عقیده هنوز به دموکراسی عقیدت پیدا نکردن، اونا در اداره ما موثرتر هستن نسبت به کسایی که با این موضوع عقیدت و ارادت دارن. روی اصل است که با مشکل در مرحله ما قرار داریم که مبارزه با این قسم مسائل یک امر ضروری است. رسانه‌های ما در قسمت بحث‌های سیاسی، گفتگوهای سیاسی و در قسمت پروگرام‌های تفریحی و هم در قسمت مسائل تجارتی پیشرفت‌های زیادی داشتند. مگر در قسمت ارتقای فرهنگی در جامعه و باسواد ساختن مردم یا تشویقشان برای باسوادی، انتقاد از مردم تا که اونا سویشان بلند بره، در این قسمت‌ها هنوز کاری صورت نگرفته و رسانه‌های ما نارسایی نشان دادن. درست. استاد یک بحث میتونه یک بحث با اجازه شما، من طرفدار صحبت جناب آقای مبارز هستم که میگن یک فدراسیون باشه. مشکل اتحادیه خود ژورنالیستا یک مشکل هم دست که یک نهاد ما برای صنف ژورنالیسم که صرف در صنف ژورنالیسم کار کنه و نارسایی رسانه ها را برچینه با تمام ایدئولوژی هایی که تنظیمی و سیاسی و حزبی دارن، حالا هر کس هستن وقتی که به اتحادیه میاین باید به صنف ژورنالیسم فکر کنن، نبودی همچو یک نهادی که اینا مانیشه نه مسئله شده و نه جنگ سالار. نمیفهم چی عواملی بوده که ما دلچسب یک چیزی ذکر شده، من میخوام به او رجوع بکنم که دمی مطالعه که صورت گرفته گفتن که از ما نقل قول میکنم که گفتن که اتحادیه های مدافع حقوق خبرنگاران تعصبات قومی، سمتی و نژادی را دامن میزنند. ما خودم عملا نمی چیز دیدیم که قبلا زمانی که من هنوز مسئول دانشکده ژورنالیسم بودم، من عضو اتحادیه ملی ژورنالیستا بودم. خب زمانی شد که یک گوشه مسائل سیاسی داش داخل شد و یک گوشه هم بهره بردیای از یونسف دیگرا میکردن، بنان من بعد از یک عمر که نوجوانی بودم که شامل شد، من کنار رفتم. البته چی نبود، نمیشه که من با یک بتنایی خود مثلا مشکلاتی بود که ما نمیتونستیم به می داخل شویم و این مسائل. و موضوع دیگه ببخشید که سوال شما فراموش نشه، مسئله نارسایی رسانه ها بود نی و آقای مبارز سر موضوع بسیار مهم تاکید کردن، مسئله فرهنگ بود نی، آموزش فرهنگ. خب منابعی که تمویل میکنه میگه نیچ چیز برای من نشر کو. بله. مشکل ما پیشتر هم سوال کردن منابع تمویل باید معلوم شه. منابع تمویل میگه چیزی که من میگم او با یک ژورنالیست ها یا مسئولین دانشجوی ما که فارغ میشن میگم بچین فلانی کارو، میگه والا ایده خو نمیشه،
میشه. خب باز یک ژورنالیست میدونه که هم با مهارت های مسلکی خود که داره بحث یک محقق اجتماعی هم میتونه صاحب دستگاه رسانه را خوشنگاه کنه، هم چیز بخورد ملت خود که در برابر از او رسالت داره باید بده. و این قسم ژورنالیسم الجام گسته خطا به اصطلاح در هیچ گوشه دنیا وجود نداره و نمیتونه ادامه بکنه به صورت سالم. درست، به خصوص مطبوعات امین رسانه های چاپی ما فقر املایی دارن. مثلا مسائل است که هر روز میایم یک دو شماره بالای میز ما در دپارتمنت ماندگی است، اما وقتی که شاید ما لذیذشون به بنظم کسی دیگه نمیدونه که و این موضوعات است که حکومت ها، نظام، دولت، سه قوه اینا هستن که ملت ها را میسازن و ملت ها که هستن باز دولت ها را میسازن. پس ساختن ملت سازی، رسانه سازی کار حکومت هایی هست که یا نظام هایی هست که اونا واقعا واقعا مردم گرا باشن و درباره منافع مردم فکر کنن. حضور یاد کردین امیال خنداور آمز می ایراد میکنیم. قبل از اینکه ما بیایم با صحبت شما آغاز شود، یک چیز را میخوانم در اونجا نوشته بود یکی از اخبارا، آب مدنی، اصلا آب معدنی را آب مدنی نوشته کرده جامعه مدنی را با مدنی بسیار خوب خواهد بود که یک روز ما شما بنشینیم یک چیز طنزآمیز از این جور کنیم، یک پروگرام خوب خنداور به وجود خواهد آمد که اگر همی کل غلط های املایی و امشایی را و خود رسانه ها و رادیو ها بسیار مثلا اشتباهات لفظی دارن باید بپذیری. سواد مهم است، ما باید دیگران را راهنمایی بکنیم در سواد آموزی و در این موضوعات. میخواستم به سوال قبلی رجوع بکنم که میشه یک بحث علمی باشه که حتی میتونه یک بحث تاریخی هم باشه که ژورنالیسم مثل که در بعد از جنگ جهانی دوم اما بخش دوره حامیگرا را میپیماد، ادوکسی یا دوره ادوکسی و یا حامیگرایانی خود، و بعد از او به دوره دیگه قدم گذاشت که به نام انوستیگیتیو یا تحقیقاتی ژورنالیسم تحقیقاتی. و مرحله فعلی ژورنالیسم در جهان ژورنالیسم سیتیزن ژورنالیسم یا فرد شهروند، ژورنالیسم شهروند که خود شهروند آل فقط رسانه ها باید خبر برسانن. یک وقت رسانه ها نظر به وجود می آوردن و می گفتن اتو کنین یا اتو کنین. آل مهمترین بخش کار رسانه ها خبر رسانی سالم است و شما موضوع را یاد کردین که در این مورد بسیار لطمه می رسانه منابع غیر معلوم تمویل. بله. و دولت افغانستان در این مورد هنوز دستاورد بسیار زیاد به خیال نداره که امی بخش قانون تطبیق بکنه. چی باید شوه که قانون رسانه ها به صورت عموم و بعضی بخشاش که بسیار زیاد مهم است به صورت خصوص باید تطبیق شوه؟ خب مثل سایر عرصه ها قانون رسانه ها باید به دست افراد مسلکی داده شود که تا اونا امو افراد مسلکی متجرب باید داده شود که تا یک قانون رسانه هایی که باید از نگاه جامعه ما با تمام مسائلی که امروز در برگرنده امو موضوعات اجتماعی ما است و موضوعات رسانه ما شامل شود و او را ما قانون رسانه ها داریم اما کمبودی های داره در هر کجایی که میرسه کمی قیچی میشه. افغانستان فعلا دمی سه مرحله را که من پیشتر عرض کردم در کدام مرحلهش ژورنالیسم ما قرار داره آقای مبارز به نظر شما؟ ما باید قبول بکنیم بایی که مطبوعات در افغانستان بیش از 80 سال عمر داره، مگر در بعد از تشکیل اداره موقت ما دوباره از صفر شروع کردیم. از صفر بله. چرا همه چیزی که ما داشتیم او از بین رفته بود، ما پس از صفر شروع کردیم. پس ما همی قسمی که ملت جوان داریم جوانترین رسانه ها و مطبوعات داریم. بله بله. و خاصتا اگر از استناد بگذاریم جوانترین نسل ما همی رسانه ها را به دوران آوردن و اونا اداره میکنن که اکثریت از اینا از مهاجرت آمده از کشورهای مخصوصا همسایه آمده که در او کشورها هم تحت فشارهای قرار داشتن که نمیتونستن نظریات و افکار خود ابراز بکنن. وقتی که دایی جا آزادی آمد همون چیزی که شما پیشتر گفتین رسانه ها و مطبوعات اینجا به طور یک انفجار آمد در آغاز یک تورم در آغاز بله. که من هم مسئولی تورم هستم که در وزارت اطلاعات فرهنگ بودم و با دو مفکوره، یکی که چطور کنیم که نسل جوان گپای خود بزنن و قدهایی که دارن حل شوه و دوم دیگه ای که اقدر به قوت برسه که دوباره ای آزادی را
از اینا کس گرفته نتانه. روی اصل بود که باید به قدرت رسانه ها و مطبوعات میرسید. چرا؟ مسیح دوره استبداد که آزادی شروع شده بود، پس استبداد از بین برده بودش. آزادی شروع شد، پس از بین بودش. کم دفعه ای از اینا گرفته نشه. به این خاطر ما از لحاظ تعداد و کوشش کردیم که تعداد زیاد شوه و رسانه ها زیاد شوه، رادیو ها زیاد شوه. البته مساعدت کشورهای دوست هم در این قسمت بوده. چرا ما در انزوا نیستیم، با جهان زندگی میکنیم. دیروز ما این حمایت از هیچ طرف نداشتیم، نه از مردم خود داشتیم، نه از جامعه بین المللی داشتیم. امروز هم از مردم داریم، چرا مردم هم طرف داره. ضرورت زمان هم فشار خود داره. استاد، موضوع تورم و تعداد و ایگپا و نام دیگه هم برش گذاشتم، میدیا فلاسیون نه. آیا این یک حباب به وجود آورده امی تعداد، یا ای که ای یک چیز طبیعی است؟ یا اگر این حباب است، آیا این حباب از هم نمی پاشه و این تعداد سالم است یا نیست به نظر شما؟ طبیعی که تعداد سالم نیست. یک زمان با یکی از مسئولین وزارت فرهنگ من صحبت کردم، برشان گفتم که اینقدر رسانه ها گفت اینا در باغستان مثلا امی اندیشه های مردم اینا خشابه میشن، چیده میشن. یک موضوع. موضوع دیگه این است که یک تعداد رسانه های تصویری ما که است به اساس به اصطلاح عموم مسائلی که امروز در جامعه حکم فرماست اونا قدرت دارن و وزارت فرهنگ هم و هر نهاد دیگه که به قدرت میرسه مجبور است همون کسایی که ها میساختن آمیزی بوده به میجه رسانده از او را حمایه کنه و به مون خاطر یک تعداد رسانه ها. یک تعداد رسانه های دیگه که پول به دست میارن و حرف من پراگنده نشه، دهه دموکراسی دوم قوی تر از امی کثرت رسانه های امروزی ما بود. یک نشریه سراج الاخبار، یک محمود طرزی، واقعا واقعا اونا امی گروه مشروط خواهان که جناب آقای مبارز امی جست، همی آقای عبدالهادی داوی و دیگرها، اینا از دل جان کار میکردن. ژورنالیست ها و قلم به دست ها به طرف از اینا میره. غوغایی که یک نشریه سراج الاخبار میگد و یا در دهه دموکراسی دوم نشریه ترجمان بعض نشریه های دیگه میگد، امروز امی مجموعه امی میدیا و امی نشریه های ما از نظر من امور نداره. و شما حباب گفتین، این حباب من نمیدونم که این حباب در حالت به اصطلاح انفجار هست یا مثلا این حباب تقویه میشه، دیوالاش زخیم میشه. و این ما میگردیم تمام صحبت های خود اگر جمعی به حسل موضوع که او یک اصولی است، یک میار است، میار ساختار نظام و حکومتداری است که میتونه آزادی بیان حمایه کنه، میتونه حکومتداری را، میتونه رسانه ها را، میتونه قانون رسانه های درست به وجود بیاره و کمیسیون های فرمایشی و انتخاباتی و ذوقی و سلیقه‌ای وجود نداشته باشه. متاسفانه در ژورنالیسم و در سایر عرصه ها امروز بیشتر ما انتقاد میکنیم، اما بالاخره یک صدایی که بلند شوه یک جایی را به اصطلاح در بر میگیره. امروز ما میبینیم تا جایی که وجود داره هم در رسانه هم در سایر موارد برای کار شخص پیدا نمیشه، برای شخص کار پیدا میشه و این مهمترین نقطه کار ماست. و هو که کار میکنه او را به نام ماجراجو، به نام اینوهان به اصطلاح بیرون از بحث ما نشون، اون را تاپ میزنه. پس این وطن کی آباد کنه؟ و یک موضوع، موضوع دیگه، بسیار ما بالای بیگانه ها مندازیم همه چیز، بالای بیگانه ها. اما شیری که میگه من از بیگانگان هرگز ننالم، هر آنچه کرد با من آن آشنا کرد. اگر ما دروازه خانه خود باز نمانیم، همسایه داخل خانه ما میشه. اگر ما با خود برادر خواهر اتفاق آسان ترین طریقه رفع مسئولیت ملامت ساختن دیگر راست. ما چرا بیگانه ها چرا با چی منظور بالای ما آمدن و چرا امروز قدر بیداد میکنن؟ چرا امروز رسانه های متصلت دیگر است، منابع تامیل، همش عوامل داره که ما باید به اصطلاح گرده هم بشینیم و روی از این مسائل صادقانه، نه منافع شخصی و فردی و خانوادگی خود، بلکه منافع از او یتیمی، از او بیوزنی، از او کسی که امروز نان نداره، او را که بس از برکت از او امروز ما به هر چیز رسیدیم، باید اون را در نظر بگیریم و یک وجدان صادقانه داشته باشیم. و مسائل است که تبلیغات مثلا در مسائل عمومی، در میدیا، در تمام مسائل، این موضوع در دیگر کشورها گفته میشه. ما در یک زمان در تالار وزارت داخله با آقای کرزی صحبت کردم، نه از بیرون آمده بودم، من یک کشور فلان بودم، دخترکم 3 ساله بود و امیدوارم که بس به درازا نکشه. ما استاد بودیم در نوبت برای گرفتن کیله که از کشور افریقا را بود. دختر ما می درخته کمی تر پوستک پوستک میکرد. یک خانم آمد با ملاجیک یک کلمه انگلیسی و یک فلاندی صحبت کرد، گفت که در خانه تو مامتر میکنی؟ گفت ما در جنگ دوم جهانی مبل خانه خود سوختاندیم اما درختای خود قرض نگرفتیم. این مردم کی قسم ساخته بود؟ حکومت، نظام، رسانه ها، میدیا.
ما از شخص از این ناراحت هستم که بلای همه چیز بالای دیگرا بندازیم. آیا غیر ما دیگرا هم سایه ندارن؟ عوامل سیاسی شوابی هایی داره که ما اوقعه به سیاست دسترسی ندارم، اما یک ژورنالیست یک روزنامه نگار نمیتونه از این مسائل دور باشه. و ما نمیخوایم تامین زندگی تنها برای بچه خودم باشه، برای دختر خودم باشه. وقتی دختر بچه خودم میبینن در بهترین شرایط درس میخونه، وقتی که سر کلاس حاضر میشم اشکم به حال دانشجو میریزه، اشکم به حال مسئولین میریزه. اونها اکثرشون کراچی میواد، اکثرشون فقر داره که بس ما بس میدیا بیرون میره. یعنی موضوع اصلی وجود یک نظام دلسوز، و این نظام دلسوز کی میسازه؟ قانونمند که اینا میدیا باید بسازه. میدیا را باید این ارتباط مستقیم دارن با هم که یکی به دیگه یکی از دیگه آب میخوره. استاد، موضوع نظام، نظام دولتی را خب معلوم دار در چوکات های معینش ما اون انتقاد هم سرش میکنیم و صحبت هم میکنیم، اما سر میدیا که انتقاد بکنه؟ این انتقاد شما بسیار توجیه پذیر است. چرا؟ ما از روز آزادی بیان در مؤسسه نی استقبال میشد، در بیانی که در اونجا دادم من از میدیا انتقاد کردم و من میدیا را مورد انتقاد قرار دادم که شما برای نهادینه ساختن دموکراسی، برای نهادینه ساختن آزادی بیان، برای رهبری مردم، باعث رهبران فکری جامعه که روز اکثر تعداد اما سال یک بار کافی نیست انتقاد گوش بدین. اگر اکثریت جامعه ما از امروز در افکار قرون وسطایی زندگی میکنند، شما در تغییر فکری در این جامعه چی کرده؟ شما در تغییر فکری جامعه مردسالار افغانستان که همیشه در برابر زنا خشونت میکنن چی کردین؟ شما هیچ کاری انجام ندادین. یک کلمه مرا هیچ کدامش نشر نکرد. اکثر خودشان هم مرداستن. هیچ کدامش نشر نکرد. برازی که خوششان نامد که از اینا انتقاد صورت بگیره. من به این یقید استم که ما در مرحله اول رسانه ها را رشد دادیم. رسانه های متعدد به وجود آمد. من تعددشان قدرتشان محاسبه میکنم که اگر این قدرت باقی نمانه زود از بین میرن. مگر طوری که شما اینجا بحث کردین که منابع مالی باعث بعضا نارسایی ها میشه، یک حقیقت است. هنوز رسانه های ما شخصی است. بعض رسانه های ما برای دفاع شخص به وجود آمده. یعنی ایتو رسانه هاییست که کنیم ساعت مصاحب خود تبلیغش هم میکنه. ولی آزا پیشنهاد من ایست که برای ازی که اینا باقی بانن، مخصوصا که اینا دونرهای خود از دست بتن، چی کنن؟ در اینجا باید رسانه های شرکت های سهامی به وجود بیاید که مردم ما در او سهمدار شوند. سرمایه‌دار قانون رسانه ها استاد و این موضوع رو پیش بینیم کرده، یک حداقل یک رسانه باید ملی باشه که نه دولت و نه سکتور خصوصی بالای از فشار داشته باشه و توسط اعانه و پول های این موضوع در سال 2002 که اولین بحث یا سیمینار در هتل انترکانتیننتال و با اشتراک رسانه های بین المللی صورت گرفت، اونا در اعلامیه نهایی خود دو پیشنهاد عمده داشتن. یکی یک آژانس باختر باید از اختیار حکومت بیرون شود و یک رسانه ملی شود و هم قسم رادیو تلویزیون افغانستان. تا آل وزارت اطلاعات فرهنگ در این مورد مقاومت کرده و نگذاشته که این دو رسانه از اختیار حکومت بیرون شود. تشکر. این کتابی را که خانم نوریا اشرف نوشته کرده مرا به یاد یک سوال دیگر میندازه. این کتاب تو نخواندم، اگر سبک مصاحبه ما تغییر کرد و خوبتر شد کردیتش به این کتاب میره، اگر خراب شد دیگه خدا کنه. شما میاری شدن امی میدیا را در مورد میاری شدن میدیا که بتانیم یک سلسله میارهایی که جامعه را برش یک ترغیب جدید در فرهنگ سازی رول بازی بکنه، به نظر شما چیست که باید چی کنه؟ خود میدیا منداد او رول باید بازی بکنه، اما جوامع علمی مثل پوانتون ها و یک بخش های معین دولت هم دایی باید رول داشته باشه، جامعه مدنی بعضی بخش هاش باید رول داشته باشه. به نظر شما چی نوعی همکاری آغاز شود؟ برای میاری شدن
باز هم امی که شما میگین یک نهادهای جامعه مدنی مقامات علمی داره که خود از اونها بدون جامعه مدنی ما که امروز کار میکنه نهادهای جامعه مدنی ما داریم که یک مقدارشان کار میکنه اما یک تعداد نهادهایی که اصلا که اونها خودشان مورد تهاجم قرار دارن اونها چگونه میتونن که یک معیار برای رسانه ها به وجود بیارن و تقریبا واقعیت اگر بگوییم به غیر چند کلمه که با شما صحبت میکنیم از پیش شخص خودم راگم است و ما اینو میبینیم که خشونت از خانواده، از کودکستان، از مکتب، از بین بره تا ژورنالیست ما خشن نباشه، سرباز ما خشن درست. و این مسائل است که کمتر کار میشه، به این موضوعات کار میشه و میندازن به دوش رژیم های گذشته که فلانی رژیم چه قسم فلان آلی در این زمینه که مسائل چه ده، اینجا ما کمکاستی های داریم فعلا اما برای میاری ساختنش بازم من خطاب میکنم به تمام شخصیت هایی که در راست ژورنالیسم امروز پدر ژورنالیسم امروزی معاصر ما هستند به اونا و جوانایی که کار میکنن یک موضوعی که استاد شما دو میتونین زیاد نظر موثق و خوب بتین موضوع نصاب در پوانتون های افغانستان است نصاب فیلی رو که من خبر دارم اون نصاب 30 سال و 40 سال قبل از اکثر موضوعاتی که بله. تدریس میشه در ای بسیار نواوری کار است اگر چی ما رو میگن که ما به اداره شخصم در فاکولتی خود ما مراجعه کردیم تلاش وجود داره استادای ما بسیار عزیز هستن کار میکنن ما کوشش کردیم که همین درس را که ما 20 سال پیش سر کلاس میخونم امروز بچه ما با اداره نخونه دنیا تغییر که ما یک زمان در مطبع عرف چینی کار میکردیم جناب آقای مبارز مثلا میفهمن اما امروز برنامه‌های بسیار بزرگ در کامپیوتر وجود داره اما امروز وقتی که ما گفتن این مسئله نصف فصل تغییر میده بنان ما خود ما شدیم اما خود پوانتون ها باید پیش قدم باشند این مورد بالاخره خب چون فساد در همه ریشه ها به شکل زنجیری بیداد میکنه و کسی که به ترتیب ترتیب میایه ما نمیگم همگی فساد پیش هستن اصلا کسایی وجود دارن که وقتی که میری برش مسائل میگی میگه که این اصل مربوط فلانی میشه مربوط فلانی میشه چون کار به اهل کار اکثرا سپرده نشده و یک موضوعی که فراموش خودم نشه امی میارسیدن درس بنان ما استادا اونایی که بیشتر مردا تسلط بر کامپیوتر و اینترنت یاد دارن ما خود ما تحقیقات کردیم امروز سر علاوه از یک پروگرام دیگر درس میتیم در پولی از ما در بخش یلو ژورنالیسم سایر کمیسیون ارتباطات فدرال چی است دانشجوی ما باید بفهمه که امروز میدیا امروز جهان چرا به طرف دهکده شدن میره تمام مسائلی که برای امروز برای یک دانش آموز امروز برای یک محصل امروز ضرور است ما تحقیقات شخصی خصوصی میکنیم و از طریق سمینارها که خود از اونها سر اصلا ارائه میکنن تحقیق میکنن ما یک ژورنالیسم نو یک سیستم درسی نو در فاکولتی خود ما به وجود آوردیم بسیار تشکر از زحمت شما بحث بسیار دلچسب و امید است که باز با هم ادامه بدیم یک روز دیگه بچه‌ها تشکر بسیار رسانه ها با همه انکشاف و تعدد آن راه درازی را در رشد سالم و برای نیل به یک رشد سالم در پیش دارند در این سفر طولانی یقینا بخش های عمده دولت حکومت تطبیق قانون رسانه ها اتحادیه های معین همسویی اتحادیه ها و همچنان بخش های تحصیلی جامعه افغانی باید رول اساسی خود را بازی بکنند. معیاری شدن کار و معلوم شدن منابع شفاف تمویل در رشد سالم رسانه ها رول بسزایی را بازی خواهد کرد. برای نیل به تمام اهداف همه بخش های جامعه باید دست در کار باشند تا این دستاورد درخشان ده سال اخیر دستاورد پایدار و دستاورد بسازیم که بتانیم در انکشاف آینده در انکشاف سالم آینده افغانستان امو رول را که ایجاب میکنه بازی بکنیم تا برنامه آینده و روز آینده خدا نگهدار